سائم پسرمون بود. توی خونه زندگی می‌کردیم. از بچگی دوستای خیلی صمیمی بودیم. دوستیمون به مرور زمان به عشق و محبت تبدیل شد. یه لحظه هم نمیتونست بدون من بمونه. به همون شدتی که اون منو دوست داشت، زنمو همونقدر از من متنفر بود. زنمو و آبجی فریحه هیچ وقت نمیخواستن ازدواج کنیم. بعد سائم که واقعا دیوونه من بود، میخواست قبل از آمریکا رفتنش هر جور شده با من ازدواج کنه. جلوی لجبازیاش زنمو به زور کوتاه اومد. عمو منو خیلی دوست داشت، مهربون بود. منم دخترش بودم. زنمو راضی شد، اما فقط برای عقدمون. اما سائم انگار از اول برنامه داشت که اون روز عروسیمون باشه. همه چی رو انقدر با جنون، با شدت و سرعت رو به راه کرد که انگار میدونست که فرصت زیادی براش نمونده. تو اون زمان کوتاه انقدر محبت کرد که شاید کس دیگه این نتونه. نمیتونم فراموشش کنم. قرار بود با هم زندگی کنیم و با هم بمیریم. اون رفت، اما من ویدا، نمیتونم فراموشش کنم. در توان من نیست. من مجبورت نمی کنم که اونو فراموشش کنی.